این جانب سید ابراهیم رئیسی 26 آذر ماه 1339 در شهر مشهد مقدس در یک خانواده مذهبی و روحانی متولد شدم. در سن 5 سالگی پدرم به رحمت خدا رفتند. زندگی ما منزلی که تعلق به مرحوم پدرم بود دارای 3-4 اتاق بود که یک اتاقش رو خودمون زندگی می‌کردیم و 2 اتاق دیگرش رو والدین ما اجاره داده بود و از مال الاجاره اون 2 اتاق دیگر ما ارتزاق می‌کردیم. ما در یه وضع خیلی سختی زندگی کردیم. من به یاد دارم صحنه‌هایی از زندگیمون رو که مواجه با فقر جدی از نظر مسائل اقتصادی بودیم و واقعا به معنی واقعی کلمه ما فقر رو و نداشتن رو لمس می‌کردیم در زندگی. من در اوایل طلبگی یادمه که 1 تومن بیشتر پول ندارم. بعد صبح پنجشنبه رفتم حرم خدمت حضرت رضا علیه السلام، بهشون عرض کردم ما خیلی وضعم ناجوره. یه آقای محترمی از فامیلمون بود. از اون حالت من که داشتم مثلا با حضرت صحبت می‌کردم، نه که ایشون بدون من چی میگم، ولی که با من احوال پرسی کرد ایشون 2 تومن به من داد. خوشحال شدم که خلاصه از جانب حضرت رضا علیه السلام می‌دونستم این قضیه رو، که چون ایشون از کجا می‌دونه که من نیاز مادی دارم.